سلام دوستان، خوش اومدیم به این ویدیو. مهراج هستم و اومدیم با دیدن تیزر سیزن 2 سرور 5 گلکسی. کسی که نمیدونن سرور 5 گلکسی چیه، یک سرور جی تی رول پلی هستش به سطح خیلی آرپی قوی، هیوی آرپی. سیزن 1 بالا به خوبی گذشت، جالب بود، خوشمون اومد. خیلی هم واقعا ممبر داشت، میرفتیم عشق میکردیم، آرپی میکردیم، واقعا دور هم دیگه میخندیدیم. و اینکه یه چند وقتی بسته بود، الان که اومدیم میبینیم تیزر 2 اومده و اینکه واقعا خوشحالم. لینک دیسکوردشو میذارم داخل دیسکریپشن. کسایی که 5M دارن و یه سرور خوب میخوان میتونن توی این سرور برن. اول از همه ممنون میشم چنل منو سابسکرایب کنید، ویدیومو لایک کنید، کامنت انگلیسی بذارید که لایک هاتون نپره. بریم سراغ تیزر. Let's go. Galaxy Community. مدت هاست که تیم گلکسی در راستای ساختن تجربه نو در حوزه رولپلینگ در حال فعالیتش باشه. تیم گلکسی همواره در تلاش برای ساختن محیطی مناسب و حرفه‌ای قدم برمی‌دارد و در نهایت بعد از 1 سال و 6 ماه به سیزن 2 گلکسی کامیونیتی خوش آمدید. در این سیزن شاهد تجربه نو در حوزه رولپلینگ هستید. اسکریپت ها، مپینگ ها و در آخر شاخه‌ای که در آن تیم گلکسی همیشه حرفی برای گفتن داشته است. در این فصل بازیکنان بیشتر از قبل می توانند در محیط دوستانه و حرفه گلکسی به نقش آفرینی بپردازند. همچنین خطوط داستانی گلکسی به شما این موقعیت را می دهد که از آغاز سرور با هوش و خلاقیت خود تاریخ این سیزن از گلکسی را بنویسید. در این فصل از گلکسی علاوه بر آپدیت رابری ها، هایست های متنوعی وارد سرور می شود که رقابتی جدید را برای پلیرها ایجاد می کند. رقابتی که در آن بازیکنان باید از تمام توان خود استفاده کنند تا در این دنیای مجازی از یکدیگر پیشی بگیرند. اقتصاد لاس سانتوس شهروندان را این بار به شیوه دیگر به چالش می‌کشد. سیزن 2 گلکسی آرپی خود را در لاس سانتوس سال 2028 آغاز. چی؟ فهمیدی چی شد؟ بچه ها آرپی شو برده رو آینده. ما الان 2024یم، 4 سال برده جلو، یعنی آینده. ایول وات بچه ها اینجا قبلا وای نه خیلی بد شد. اینجا غیاتون باشه بچه فاضلاب بود، آب گذاشتم، ما اینجا جامپ میزدیم، اینجا پرسوت میشد. آقا یعنی چی؟ خوب خوشو شد. اوه خدا ممکنه ما تغییر کرده. ایوه نه خوشمون اومد. یو what the fuck. خدایی بچه داخل کامیونیتی 5M همچین ایونتوری تو عمرتون دیدید؟ ناموسن اینطوری 3 بعدی؟ نه خدایی دیدید؟ اوه سکسی ایوه. کجا رفتم؟ به نظر من جالب شده و حالا بریم که واکنش استریمرها رو به تریلر ببینیم یا همون تیزر. 5 ساعت 5/14/2024 میاد. بعد دومو خب دوستان ببینید اینجا ریاکشن استریم‌های پلیرهای معروف گلکسی رو میبینیم. بعد دومو اولین تریلر رسمی
چی قراره ببینیم؟ قراره که تیزر شماره 1 سیزن 2 گلکسی ببینیم که نظرمون رو بدیم و ریاکشن رو بدیم. نظرتون باید چی باشه؟ نه یه استیمری هست. یک میری خوش اومدید ببینید دیگه گلکسی که بازی می‌کردیم سینام توش بگذاری بود سیزن جدیدش مدت هاست که تیم گلکسی در راستای ساختن تجربه نو در حوزه رولپلینگ در حال فعالیتش باشه. تیم گلکسی همواره در تلاش برای ساختن محیط مناسب و حرفه‌ای قدم برمی‌دارد و در نهایت بعد از 1 سال و 6 ماه به سیزن 2 گلکسی کامیونیتی خوش آمدید. در این سیزن شاهد تجربه نو در حوزه رولپلینگ هستیم، اسکریپت ها، مپینگ ها و در آخر شاخه‌ای که در آن تیم گلکسی همیشه حرفی برای گفتن داشته است. در این فصل بازیکنان بیشتر از قبل می‌توانند در محیط دوستانه و حرفه‌ای اشاره کنم وسطش آرپی داستانی من خود خودش هست فی گلکسی به نقش آفرینی بپردازند. همچنین به شما این موقعیت را می‌دهد که از آغاز سرور با هوش و خلاقیت خود تاریخ این سیزن از گلکسی را فهمیدی چی گفت؟ من حرف بزنیم با هوش و خلاقیت دقیقه تو موزیک چی شده باید کنم بوده تو میتونی با همینجور آدم میدونی من فقط کافی حضور دارم هایست های متنوعی وارد سرور می شود که رقابت جدید را برای پلیرها ایجاد کند. درسته با هوش و ذکاوت نمیتونه با به جای نه بزرگترین آدم قویه قدرتمند شکیه که مثل که باش ارتباط داره کیه؟ بابا بمیر دیگه اکبری. بریم ادامهش بریم درباره هایست که صحبت کرد احساس می‌کنم رابری هایی که نیاز به پیدی نیست حتی اقتصاد لس سانتوس شهرمندان را این بار به شیوه‌ای گرم چون آوردن دقیقا چیزی که تو بلد نیستی ازش رو کنی بورس میریم سرمایه گذاری میکنیم. حالا ببین اکبری ها تریدر یه بار استریت میشن بیا به تریدری من میگم بله پیشی بگیرند. اقتصاد لس سانتوس شهرمندان را این بار به شیوه‌ای دیگر دچار شد. سیزن 2 گلکسی آرپی خود را در لس سانتوس سال 2028 آغاز می‌کند. 28 الله اکبر چی گفت؟ 28 سیزن 2 گلکسی آرپی خود را در لس سانتوس سال 2028 آغاز می‌کند. یعنی قراره تو آینده زندگی کنی قراره آینده تجربه کنی قراره 28 بشه 28 آغاز می‌کند. اینجا چرا آب اومد؟ اینجا منم ناراحت شدم بچه آب چی من اینجا جامپ میزنی این چه وضعش آقای آرمان اینو هستم مگه اینکه بریم پیدی همونجا باشه رو کامل اینو بگیر. دوستان ریاکشنشون همین حد بود. خب دوستان به پایین ویدیو رسیدین. قبل که ویدیو رو تموم کنم یه حرف خیلی کوچولو باهاتون دارم و خیلی هم ناامیدم. 5 تا بازدید، 3 تا بازدید، 12 بازدید، 4 بازدید، 1 بازدید. حالا لایک ها رو میخوام ببینم. تو لایک رو فکرم باید تو ببینید. کامنت لایک 0، کامنت لایک 0، کامنت لایک 1 دونه بدون کامنت. اینم کامنت لایک 0. چرا من دارم ویدیو براتون میذارم، قراره این سرور گلکسی رو با هم دیگه تجربه کنیم، چرا با من این کارو میکنید؟ دل منو میزنید خدایا، شما قلب منو میشکنید. این همه 2 تا سابسکرایب، حداقل لایک کنید بفهمم
یکم دارید بهم انرژی میدید. فقط سابسکرایب کردن نیست، لایکاتون به من حمایت میده، نمیدونم ساباتون به من حمایت میده، کامنتاتون به من حمایت میده. پس ممنون میشم منو واقعا دنبال کنید، حمایتم کنید. واقعا ببخشید اینجوری میگم، چرا یوتیوبرایی مثلا اینو چیشو از من کم دارین؟ آقای ایمان که رفیق منه، نگاه کن 33 تا مشترک داره، 10 تا ویدیو، با 10 تا ویدیو 33 تا مشترک داره، 100 خورده بازدید داره. ویدیو اولش که در حالا از همین سرور گلکسی اینا همش 6 ماه پیش داشته 40 خورده بازدید گذاشته. تازه من توی از دیشب دارم براتون فعالیت میکنم، 2 تا سابسکرایب گرفتم. آخه این درسته خدایی؟ اگه مشکل کانتنتت بیاید داخل کامنت به من بگید آقا مشکل کانتنت چی خودتون دوست دارید من براتون درست کنم. حالا فعلا به خاطر امتحاناتم خودتون هم میدونید یک سری دردسرا هست، بعد امتحانات میتونیم فیکس کنیم. مثلا ایوان آبدی 3000 خورده مشحامی، آریان دوری که اصلا دیگه واسه خدای فایبمه دیگه، خود فایبمه اصلا. منم خب میبینم دلم میخوام یکم شما رو بخندونم، هدفم خندونن شماست، یکم درآمدزایی داشته باشم و اینکه آره دیگه خدا کنه دیگه اینجایی نباشه. پس ممنون میشم ویدیو منو لایک کنید، چنل رو سابسکرایب کنید، کامنت انگلیسی بذارید که حساباتون نپره. فعلا بدرود.